برای آغاز جلسه بریم به سراغ مفاخر بدخشان، بانوانی که مایه فخر بدخشان هستند. مخفی بدخشانی، شاعر نامدار افغانستان. بخش از زندگی نامه‌شان را میخوانم و دو غزلشان را خدمت شما دکلمه میکنم. یک چیزی که ذهنم درگیر کرد خود نام مخفی بدخشی هست که یاد نام‌های دیگه و تخلص‌های دیگری که شاعران ما، بانوان شاعر ما انتخاب کردن، مثل مستوره غوری، محجوبه هروی، که همه اینا یک قسمی تخلص‌ها انتخاب شده که در یک سایه انگار قرار دارند. مخفی، پنهان، مستوره یا محجوبه، و نشان میده که چقدر بانوان ما و زنان با استعداد و توانمند ما محدودیت داشتند و ممنوعیت داشتند و ناگزیر بودند، و این تخلص ها خودش نشان میده، انتخاب کلمه مخفی نشان میده که با چه شرایط سختی دست و پنجه نرم کردن. خب زندگی نامش خدمت شما میخوانم. مخفی بدخشی 1258 تا 1342. شاه بیگم سید النساء معروف به مخفی، پدرش میر محمود عاجز شاعر و از امیران بدخشان بود. مخفی 1.5 ساله بود که پدرش درگذشت. در 8 سالگی به دستور عبدالرحمن خان همراه برادران اندیشمندش به قندهار تبعید شد و روزگاری را به مشقت گذراند و در اواخر عمر به زادگاهش بازگشت. در 16 سالگی به شعر گفتن پرداخت. ازدواج نکرد ولی شعرهایش از عشق سوزان حکایت میکنه. غزل سرایی مبتکر و مضمون پردازی ماهر بوده و بیگمان در شمار بزرگان شعر افغانستان در عصر خودش هست. خب بریم غزل بخوانیم از مخفی بدخشی. ننوشت به من نگار کاغذ، بنوشتمش هزار کاغذ. ای هدهد خوش خبر توانی، از من ببری به یار کاغذ. وانگاه بگویش ای ستمگر، قحط است در آن دیار کاغذ. هجران تو چون شرار باشد، وین جسم من نزار کاغذ. گردیده دوات دل پر از خون، وین دیده انتظار کاغذ. یارب که شود ز وصل کوتاه، از رحمت کردگار کاغذ. چون یار نمی دهد جوابی، مخفی شده شرمسار کاغذ. خب غزل دیگری با عنوان آهسته آهسته بخوانم از مخفی بدخشی. خط آمد بر رخت ای سیمتن، آهسته آهسته. برون شد سبزت گرد چمن، آهسته آهسته. ببین ای باغبان گل کرد آن حرفی که دی می گفت. ببین ای باغبان گل کرد آن حرفی که دی می گفت. نسیم صبح بر گوش چمن، آهسته آهسته. بت نامهربانم مهربان گردید، می ترسم مبادا بشنود چرخ کهن، آهسته آهسته. بسط افسون چو طفلی را که بفریبند با شکر، دلم را برد آن شیرین سخن، آهسته آهسته. فدایت جان من قاصد، چو بردی نامم سویش. زمانی هم بگو احوال من، آهسته آهسته. خوشا فصل بهار و قندهار و دوستان با هم، که می گشتیم در گرد چمن، آهسته آهسته. نبودت گر سر آزردن مخفی، چرا گفتی سخن با مدعی در انجمن، آهسته آهسته. چقدر لطیف بودی غزل.